السلام علیکم. امیدوارم تمام شما خوب باشین، جور باشین. امروز ما شما نشان میدم که ما چطور تندوری مساله تیار منم قد ریدی مید مساله. قد از ما باشین تا آخر ویدیو را. ور امونا که نو است ما اونا رو ویلکم منم. ما قد انزی مساله اینالی تیار بنم. قد از ما باشین تا آخر ویدیو را. ور امونا که نو سابسکرایب کده، امونا که نو فرند جور شده، اونا رو ما ویلکم منم. من یوتیوب چینل خو ضرور لایک کین، سابسکرایب کین ور قد دوستا و عزیزای خو ضرور شیر کین. خو اینجا بسم الله الرحمن الرحیم که اینالی استارت منم. ما در اینجا ماست گرفتم. همونطور که من دیگه ویدیوهای ما دیده شین. دیگه سیر قد ادرک میگیرم. منی زیکسته تندوری مساله ما تیار ولا میخوایم بگیرم دفعه. بس کم ذره تیل میگیرم. ما در اینجا کسته. خو از تمام اول ما در اینجا یک کوب چای خوری ما از چیزا گرفتم. ماست گرفتم. یک قاشق سیر قد ادرک گرفتم. بس اینالی ما مساله رندز منم. خوب صحیح اینا رو میکس منم. اینالی ما صحیح اینا رو خوب صحیح میکس منم درو. منیزی ضرور نشده که ما برای منیزی ما چیز انداز کنم، فود کلر انداز کنم، چرکی ایتن مساله تیار ولا که میگیری از چیکن تندوری وغیره. بس اینا منی از خودون از اینا شامل است. مطلب منی از اینا ایت کده است. قدی مسالهش قاطی فود کلر است. از این خاطر ضرور نداره. این بسیار ایزی و موشه که اگر تیار ولا مساله بوری بگیری، اگر تایم نبود دگیر آدم بس مورا آدم بورا متر ریدی مید ولا مساله بیاره قد ازم خوب شمایا. خو اینالی از ما اینی میرینیشن از ما اینا تیار شده. بس یک قطره منیزی ما اینالی تیل انداز منم. تقریبا یک قاشق چای خوری یا چاول خوری گفته میتونی. چاول خوری گفته میتونی نان. چرکی ناکم در زیاد موشه. اینالی ما نیم دانه لیمو گرفتم. اگر لیمو اشمو او نداره و قص یک دانه بگیرین. بس ما اینالی نیرنداز کدام. منیزی خوب صحیح میکس منم. اینالی ما گوشت منیزی انداز کدام. اینالی خوب صحیح میکس منم. چرکی اینا فود کلر داره از خاطر بس گلوز لازمی است که بپوشی ورنه دست آدم بدرقم ولا کلر بالمونه ورد آسانی نموره. اینا ما میلین ریت کده. اینالی ما گوشت را خوب صحیح مساله زده میلم تقریبا برای یک 2 گنته یا 3 گنته. بس اینا چرکی دمنیز نا تندرایزر است. دمنی تیار ولا مساله زی خاطر بس ما ایرا کم میلم. بس اگر مساله خودون متیار کنی بس اوورنایت میشته میتونم. خلاصه اینالی اینی تیار شده از ما خوب صحیح اینالی اینی را میکس کدوم. اینالی سر دانه زیر خوب پلاستیک ریب منم بس میلم. بس ملاومشی 1 گنته 2 گنته بعد.
آماده شد ضرور لایک کن، سابسکرایب کن، قد دوستا و عزیزان با ضرور شیر کن. ملاقات میشه قد یک نیو ولاگ.